چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم ترک هودینی از امینم رو تحلیل و ترجمه کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. لینک ترک‌های من زیر این ویدیو هست. حتما حمایت کنید. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم، این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن، آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. ترک هودینی اولین سینگل ترک از 12مین آلبوم استودیویی امینم به اسم The Death of Slim Shady یا مرگ اسلیم شیدیه که اسم ترک از شعبده‌باز معروف هری هودینی گرفته شده که به خاطر شعبده‌های مرگبارش معروفه و امینم هم توی ترک‌های قبلیش چندین بار از هری هودینی استفاده کرده. امینم توی این ترک به سبک امینم دهه 2000 خودش برگشته و همون فاز کسکلک جوونی خودشو داره. مثل این ترک‌های معروفش مثل Without Me, My Name Is, The Real Slim Shady که با همونا امینم اسمش بزرگ شد و خودشو تونست معروف بکنه. اسلیم شیدی لقب امینمه و به معنای سایه نازک تاریکه که میتونه به شیطانی بودن امینم اشاره داشته باشه و هم به معنی خود امینمه که لاغره. این ترک امینم هم با موزیک ویدیو اومده و سبک ویدیوش تقریبا شبیه ترک‌های Without Me و The Real Slim Shadyه. فقط فرقش اینه که توی Without Me CD امینم بین بچهای کوچیک زیر سن قانونی پخش شده بود و دکتر جی به امینم زنگ میزنه و میگه باید بریم این CD ها رو از زیر دست این بچه‌ها بکشیم بیرون چون واسهشون ضرر داره که گوش بدن. مناسبشون نیست. اما داستان موزیک ویدیوی هودینی اینجوریه که دکتر جی به امینم زنگ میزنه و میگه اسلیم شیدی به زمان سفر کرده و اومده شهر رو خراب کنه و همه چی رو به هم بریزه. بیا بریم جلوشو بگیریم. اول موزیک ویدیوش امینم خودشو با اسلیم شیدی مقایسه میکنه و یه جایی کم میاره و یه جایی میگه من از اون برترم. و تو ادامه ویدیو هم امینم و اسلیم شیدی با هم برخورد میکنن و ترکیب میشن و یه امینم جدید به وجود میاد. ترکیبی از این دوتا، هم ریش داره هم موهای زرد داره. بعدش هم مثل اسلیم شیدی میگیره رو همه و همه رو فشکش میکنه. بریم داستانش از اول با هم دیگه ببینیم. توی کاور ترک هودینی امینم خودشو به شعبده بازی که با میکروفونش جادو میکنه تشبیه کرده. امینم واسه این ترک جدیدش خیلی جنجال به پا کرده و مارکتینگ خیلی قوی انجام داده. اسم آلبومش رو گذاشته The Death of Slim Shady که اصلا خیلی تعجب آمیز بود و نامفهومه. یعنی چی مرگ اسلیم شیدی؟ خیلی‌ها فکر میکنن این آخرین آلبوم امینمه چون خودش هم یه دونه پست گذاشته بود و نوشته بود For my last trick، یعنی واسه آخرین حقم یا آخرین کارم، که مشخص شد یه بخشی از این ترک بوده و دروغی بیشتر بوده یا دروغ 13 بوده. و کلا امینم خودش هم قبلا بارها گفته بود که من میخوام تا لحظه مرگم موزیک کار کنم، هیچ وقت بازنشسته نمیشم. هنوزم که نگاش میکنید با اینکه 52 سالشه انگار یه جوون 20 ساله است. جوون مونده. شنونده‌های ماهیانه اسپاتیفای امینم با پخش این ترک خیلی رشد کرد و امینم جزو 10 نفر برتر اسپاتیفای الان و تونست از دریک هم بزنه بالاتر و تقریبا با 82 میلیون شنونده ماهیانه به رتبه 6 اسپاتیفای رسید. باید ببینیم وقتی آلبومش میاد چیکار میکنه. بچه‌ها این ترک 3 تا ورسه و یه اینترو یه پول هم داره. بریم اول اینترو رو با هم دیگه گوش کنیم. Hey, it's Paul. I was listening to the album. صدای آهو میاد. امینم کسکلکاش همیشه هست دیگه. هم یوتیوب به اینا گیر نمیده صدای آهو میذارن. ما یه دونه مثلا محتوایی بذاریم که مال دیگران هم هست این صدا داشته باشه سری بند میکنه، سری لیمیت میکنه، گیر میده. نمیدونم مشکل داری یوتیوب. اولش با صدای پال روزنبرگ منیجر امینم شروع میشه که یه وایس میل داده بهش و میگه هی ام، منم پال، داشتم با آلبومت گوش میکردم، خفن شده، موفق باشی، خودتی و خودت، رو پای خودت وایسا، میدونم که میتره کنی. منظورش اینه دیگه. خیلی‌ها از جمله خود من امینم قدیم رو دوست دارن نه امینم جدیدو. چون امینم قدیم خلاقیت و جذابیت داشت، کاراش باحال بود، کسکلک بود، به دل میشست، آدم دوستش نگاه کنه. ولی کارهای جدید امینم خیلی تکنیکی و مثل ربات فست و سریعه. فقط تونتون رپ میکنه و آدم نمیفهمه که چیه، انگار روح نداره. مثل ترک رپ گادش که اگه کارهای امینم رو از قدیم دنبال کرده باشید متوجه فرقش میشید. Back again, Shady's back, tell a friend. اینجا توی اینتروی ترکش امینم داره از تیکه یکی از معروف‌ترین ترک‌های خودش به اسم Without Me استفاده میکنه. میگه حدس بزنید کی برگشته؟ اسلیم شیدی، همون امینم قدیمی برگشته. به دوستاتون خبر بدید و همه رو خبر کنید.
اینجا میتونه به ترک آمبک از خود امینم که تو سال 2000 پخش شده بود اشاره هم داشته باشه. امینم با سفر زمان برگشت به زمان حال 2024. از تکنولوژی و همه کارهایی که تو این دور زمانه میکنن پشماش ریخته. مثل همیشه دیسشون میخواد بکنه دیگه مشخص. خیلی باحال بود. امینم از همون داستان معروف و دروغی که همه پدر مادرها واسه بچه دار شدن واسه بچه‌هاشون تعریف میکردن داره میگه خب ببین لک لک چی آورده، یه بچه شیطونی کوچولو با زبون چنگالی، یه زبونه که وسط نصف شده و دوتایی مثل نوک چنگاله، اینا نشانه شیطانه و نشونه خود امینم هم هست که بارها اشاره کرده بود که من شیطان رپم یا همون رپ دیولم. میگه خب ببین لک لک چی آورده، یه بچه شیطون کوچولو با زبون چنگالی که مثل شست زخمی از دهنش بیرونه و از پیشونیش هم شاخ در اومده. موجود شاخدار و دو زبونه نشانه شیطانه که امینم خودشو به شیطان نسبت میده. بارها امینم این کارو تو ترکاش انجام داده بود، مثل ترک اویل دیز که توی سال 2004 گفته بود من فرزند شیطانم و بارها این علامت‌های شیطان پرستی رو توی عکس‌ها و موزیک ویدیوهاش و ترکاش نشون داده که خیلی هم این تهمت رو بهش میزنن که شیطان پرسته و روحش رو فروخته به شیطان و به خاطر معروف شدنش این کارا رو کرده. منظور امینم از عبارت مثل شست زخمی از دهنش بیرون اومده به آلتریگوش یا همون اسلیم شیدی اشاره داره که یه جورایی داره میگه اسلیم شیدی شیطانی دوباره برگشته و میخواد بگیره رو همه و کارهای عجیب غریب و شیطانی انجام بده. اگه فن قدیمی امینم باشید میدونید که اسلیم شیدی آلتریگو یا همون بدل امینمه که هر آدم مشهوری چند تا بدل و آلتریگو داره، هم به خاطر امنیت خودشون بدل دارن، هم به خاطر اینکه دیگه معروف شدن و زیاد دوست ندارن خودشون برن روی صحنه، دوست دارن خب به یکی پول بدن و بره به جاشون کار انجام بده، راحت تره دیگه. حالا مشخص نیست امینم آلتریگوش واقعیه یا خیالیه توی داستان فقط. اینجا به رپ دویل بودن امینم هم اشاره داره که بارها گفته بود که من رپ دویلم، یعنی شیطان رپم و هم میتونه به بیفش با ام جی کی که دیسترک رپ دویل رو به امینم داده بود اشاره داشته باشه. بعضی از خواننده‌ها به خاطر اینکه به ثروت و شهرت یک شبه برسن و سریع پولدار و معروف بشن میرن با شرکت‌های بزرگ قرارداد میبندن و به اصطلاح بهش میگن قرارداد با شیطان که امینم با کارهایی که میکنه و با ترکایی که اون زمان داده بود بهش تهمت میزنن که با شیطان قرارداد بسته و خاطر اون معروف شده، وگرنه با کارهایی که میکرد باید کنسل میشد به جای اینکه معروف میشد. اگه امینمو بشناسید همیشه خلاقیت و هنر واسش اولویت داشته و واسش مهم نبوده که دیگران و جامعه چی میگن و به خاطر همین خودش هم گفته بوده توی مصاحبه که به خاطر خلاقیت و چیزای جدیدی که توی آلبومم آوردم، نوآوری‌ها، اصلا ممکنه کلا منو کنسل کنن بذارن کنار. به خاطر این گفته که ممکنه مثلا آلبوم آخرم باشه. یا خودم تصمیم نمیگیرم که آلبوم آخرم باشه. اگه به من باشه که همش میخوام آلبوم بدم و ترک بدم. ولی اگه مردم منو نخوان و کنسلم کنن، دیگه نمیتونم ترک بدم. اینجا میگه هنوزم مثل دوران قبل معروفیتم یه آدم سفید معمولی عوضیم که با ماشین کرایسلرش میره سایفر میکنه و مواد مصرف میکنه و همون تیشرت بادلایت سفید تنشه. تیشرت سفید امینم توی همه ترکاش بوده دیگه. اینجا خودش رو به بخکار ماهر تشبیه میکنه و میگه من متخصص شعر نوشتنم و شما کارتون بی‌ارزشه، بی‌محتواست، آشغاله. میگه من نباید تظاهر کنم و تلاش کنم تا شما منو باور کنید، بلکه شما باید تظاهر کنید و تلاش کنید تا من شما رو باور کنم و بهتون اعتماد کنم. یه جورایی میگه بازی دست من و شما باید خودتون رو به من ثابت کنید. من نفر اولم، گوتم. مثل جی جی میگه شماره 1. میگه طرفداران میدونن که من به خاطر خودم همیشه توی بازی رپ میمونم و هیچ وقت خداحافظی نمیکنم. میگه هیچ وقت بازی رو ترک نمیکنم. اگرم بخوام برم مرخصی واسه سردرد و تبمه که آسپرین میندازم و خوب میشم. اگه ازم بپرسن دوست داری با مگان دی استالیون همکاری کنی، میگم اگه اون بخواد و مثل توری لنز منو به زندان نندازه، نمیدونم، شاید همکاری کنی.
توری لینز و مگان دی استالیون یه زمانی با هم دیگه بودن و یه داستان بدی بینشون پیش میاد و مثل اینکه توری لینز با تفنگ شلیک میکنه به پای مگان دی استالیون زمانی که بهش میگفته شیک برو و اونم حرفشو گوش نکرده. بعد به خاطر همین داستان مگان دی استالیون از توری لینز شکایت میکنه و اونو میندازه زندان. مثل اینکه 22 سال اینا باید حبس بکشه. دهنش سرویس دیگه. امینم میگه دوست دارم با مگان دی استالیون کار کنم ولی اون انقدر پرحاشیه است که ممکنه واسه منم دردسر درست کنه. اینجا امینم از کلمه فیت 3 تا منظور داره که یه دونه گفت شات اد فیت که به همون داستان شلیک توری لینز به پای مگان دی استالیون اشاره داره. دومین فیت به معنی فیچرینگ یا همون همکاریه که بین مگان دی استالیون و امینمه و منظور امینم از سومین فیت هم پای مگان دی استالیونه که میگه به پاش علاقه‌مندم و دوست دارم بکنمش. امینم و مگان دی استالیون چند بار تو ترکاشون با اسمای همدیگه قافیه بازی کردن و شعر ساختن. به خاطر همون میگه که شاید با همدیگه فیت بدیم اگه اون دوست داشته باشه. آخرش هم امینم میگه نمیدونم ولی خوشحالم که برگشتم. ابراکادابرا به معنی عجی مجی لا ترجیه که جادوگرا توی طلسماشون استفاده میکنن وقتی میخوان معجزه بکنن. امینم کاروس این ترک رو از ترک ابراکادابرا از گروه میلر بند برداشته که تقریبا کاروس اونم همین جوریه. امینم اینجا به این اشاره داره که با ترکام و شعرام دارم معجزه و جادو میکنم. میگه واسه آخرین جادوم دستمو میبرم توی کیفم که شعبده‌بازا اگه دقت کرده باشید دستشون رو میبرن توی کیفشون که جادو در بیارن. میگه آره اینجوری هست داداش من برگشتم. بریم ورس 2. میگه برگردیم به زمان بچگیم همون زمانی که داشتم معتاد میشدم. میگه یکم کدئین خوردم که حالمو بهتر کنه ولی حالمو بدتر کرد. میگه مزه اوپیو چهره منو به ایموجی لبخند تبدیل کرد. امینم قبل سال 2002 به مصرف قرصای وایکودین و کدئین اعتیاد داشت که قرصای درد و خواب‌آورن ولی اگه بیش از حد بخوری نشه میشی. امینم توی جوونیشو همون دوران اسلیم شیدی زیاد مشروب و مواد مصرف میکرد و اون موقع هم روزای سختی داشته و هم زنش ترکش کرده بود و هم دوستاشو از دست داده بود. به خاطر اون مثلا مواد مصرف میکرد که با این درداش کنار بیاد. ولی اشتباهه دیگه. الان چندین ساله که سوبره. 20 خورده ساله. البته بهش حق میدم وقتی با مواد تازه آشنا میشی نمیتونی جلوی خودتو بگیری و خیلی علاقه داری که نشه بشی و انرژیت بره رو هزار و حال میکنی. میگه پشت سر هم مصرف کنم یه بار رفیقات زنگ میزنن یه بار خودت به رفیقات زنگ میزنی میدونی هی پیش میاد ولی باید بتونی بهشون نبگی دیگه. میگه شاید کارهای من واسه هر سنی مناسب نباشه. امینم میگه من خودم مواد مصرف میکردم ولی اگه الان یه بچه 8 ساله رو ببینم که مواد مصرف میکنه با یه جام قهرمانی میکوبم تو صورتش. یه جورایی داره به شیوه بزرگ شدن بچهای الان اعتراض میکنه که میگه همه چی در اختیارشون و با گوشی و مواد و اینا همه چی سنش اومده پایین. بچه‌ها چشم و گوششون باز شده. یه زمان ما اینجوری نبود. باید جلوشو بگیریم. میگه چون هیچ شکی ندارم که این دنیا قراره به بادیگارد دختر تبدیل بشه. اینجا اشاره به سانسورهای رسانه و اعتراض پدر مادرها داره که گفته بودن ترک‌های امینم فحش داره و محتواش مثبت 18 و به درد بچه‌ها نمیخوره و باعث شده بچه‌ها حرف پدر مادراشون رو گوش نکنن و اونا رو از راه به در میکنه. ولی اینجوری نیست. داره با هنر کمدی واقعیت جامعه رو میفهمونه. میگه الانم واسه خفه کردن من طبق معمول میان سانسورم میکنن. اشاره به ترک‌های قدیمی امینم مثل اسلایکدت و ویدات می و شیکدت و اینا داره که خیلی بدآموزی داشت و رسانه‌ها می‌خواستن اون زمان کنسلش کنن و میگفتن که خیلی دیگه مثبت 18 و روک داری صحبت می‌کنی. امینم میگه پس وقتی می‌خواستم این ورس رو شروع کنم قلبمو از کینه و نفرت پاک کردم و خالی کردم. ولی برعکس شد. الان همه فکر می‌کنن من گناهکارم و گرفتن رو من و می‌خوام منو کنسلم کنن. منظور امینم اینه که اومدم رسانه و جامعه رو نقد کنم ولی اونا انتقاد پذیر نیستن و برعکس گرفتن رو من. از من انتقاد کردن و اومدم ثواب کنم کباب شدم.
یه جوری که من سود کردم دیوونه کننده است. ببین من چقدر پول به جیب زدم. امینم توی سال 2023 تونست پرفروش‌ترین رپر تمام دوران‌ها بشه و به دارایی مثبت 250 میلیون دلار برسه. و به خاطر این میگه انقدر از بقیه رپرها فاصله گرفتم که اونا باید بدو هم بهم برسن. میگه مثل این که شما داشتین آروم میدویدین و من مثل جت با تمام سرعت میدویدم. اینجا هم یه جناس باحال میزنه و میگه واسه همینه من سرم از شما جلوتره، یعنی همون مغزش، که کلمه ناگینگ یعنی کله و مغز. امینم میگه رقیبی نداره و تنها رقیبش خودشه چون نفر اوله. میگه من اون دعواییم که شما وقتی سر این که کی بهترینه بحث میکنید واردش میشین. میگه ولی وقتی من میکروفون رو دستم میگیرم دور دشمنام خط میکشم. دشمناش میگن وای خدای من باز اونه. منظورش اینه که میکروفونش مثل تفنگه و حریفاشو با اون میکشه. هیچ کسی جلوش نمیتونه دووم بیاره. میگه بعضی وقتا با خودم تصور میکنم اگه من قدیمم امروز بود، وضعیت جامعه رو میدید با خودش چی فکر میکرد؟ چی میگفت؟ میگه اون احتمالاً میگفت همه چیز همجنس بازیه. اسلیم شیدی از دیدن گرایش‌های مختلف امروزه شگفت زده شده و پراش ریخته. همون LGBT داره تیکه میندازه بهشون دیگه، دیسشون میکنه. بارها هم امینم تو ترک‌های قبلیش ضد LGBT و گی و اینا صحبت کرده بود. اینجا امینم در جواب جامعه LGBT که کلمه گی رو به معنی هپی و شاد و خوشحال معنی کرده بودن، معنی گی رو دیس میکنه و میگه اگه گی به معنی خوشحالیه پس اسلیم شیدی هم میگه همه چی روال و همه چی خوبه، هیچ مشکلی نیست. اینجا میگه اسمم چیه؟ بعد میگه اسلیم شیدی که به ترک مای نیمیز از خود امینم که تو سال 1999 پخش کرده بود و اونم فضاش مثل همین ترکا بود اشاره داره. خب بریم ورس 3. دیگه چند نفر میخوان کپی من باشن و ادای منو در بیارن، که اشاره به ترک The Real Slim Shady داره که چندین تا امینم شبیه خودش درست کرده بود و منظورش هم اینه که تمام این رپرایی که تو بازیان میخوان ادای منو در بیارن. من نفر اولم و خفن بازیم و گوتم شماره 1. میگه من بزرگتر و محکمتر از کاکتوس توی خاک فرو رفتم. منظورش اینه که من مثل کاکتوس توی رپ فرو رفتم و همیشه باهاشم. منو نمیتونید جدا کنید از رپ. یه دلیل اینم که حرفای من شما رو مثل زنبور نیش میزنه همینه. چه تیکه خفنی انداخت. میگه توی ماشین کوپم به صندلیم تکیه دادم و دارم آرکلی گوش میدم. همون مرد سیاه‌پوستی که به دختر 14 ساله تجاوز کرد و بعدش هم روش شاشید. داستان آرکلی، رپری که به دختر تجاوز کرد و روش شاشید و مثل اینکه فیلمش هم گرفته بود و پخش کرد و کلا دیگه از همه جا پاکش کردن اینو. یعنی خیلی اصلا حرکت ضایعی بوده. حالا نمیدونم رو چه جنسی بوده که این کار رو انجام داده. وقتی فیلمم بگیری پخش کنی خیلی کار بدیه. این کارا عقده‌بازیه دیگه. حالا نمیدونم بچگیشون بهشون تجاوز شده چه داستانیه. خب اصلا به تجاوز شده باشه تو باید بری با یکی دیگه همون کثافت کاری رو بکنی. همه شرکت‌ها بعد از اون داستان اومدن آرکلی و بن و ممنوعش کردن و از همه جا انداختنش بیرون. نه اسپاتیفای قبولش داره، نه یوتیوب، نه اپل موزیک، از همه جا دیگه دکمه‌شو زدن و همه ترکاش هم دیگه حذف کردن از پلتفرماشون و هیچ پولی هم بهش نمیدن. یه جورایی که داراییشو منفی چند میلیون دلار تخمین زده بودن که همچین انسانی نداریم اصلا. این اولیش بوده. کلی بدهی به بار آورد و کلی هم باید غرامت بده و چهرهش هم دیگه به گار رفت دیگه. چیزی ازش نمونده. می‌بینیم اینجا یه اشاره به گروه بلک آید پیس هم داره که گروه ویلیامه که یه گروه تقریبا پاپ راک و با هیپ هاپ بوده که اونا هم یا آهنگای همچین سبکی میدادن. ولی اینجا امینم میگه بلک گای پیز که میگه یه مرد سیاه‌پوست میشاشه. اونا رو هم یه جورایی دیس کرد.
میگه آرکلی هم توی کتونی ارمکس 1090 من شاشیده، هم روی تیشرت سفیدم. بعد میگه پدر مادرها حواسشون باشه که بچه‌هاشون پای این ترک نباشن و این ترک رو نبینن و گوش ندن، چون اسلیم شیدی برگشته و داره حرفای مثبت 18 میزنه. لوگوی پرنتال ادویزوری کانتنت روی کاور ترکایی میخوره که توش بدون سانسور صحبت میکنن و حرفای رکیک و مثبت 18 میزنن. اونم به خاطر اینه که افراد زیر 18 سال گوش نکنن. میگه گربه ترنس من اسمش سایمیزه، نژادش سیاه‌پوسته ولی مثل چینی‌ها رفتار میکنه. اشاره به اون گربه‌هایی داره که دست و پا و صورتشون مشکی و بدنشون سفیده. میگه کل دنیا مثل یه توپ تو بازی هکی سک رو پامه و جوری رفتار میکنم که انگار دارم باهاش روپایی میزنم. میگه چجوری میتونم واسهتون توضیح بدم که من حتی واسه خودم هم خطرناکم. میگه مثل کانگورو روی ترکا میپرم و فریستایل میکنم و یه چیزایی میگم که ارثتون در میاد. میگه ولی کیر توش هرچی به ذهنم برسه رو میگم، واسم مهم نیست. میگه میخواید منو کنسل کنید؟ باشه، بچرخ تا بچرخیم. اینجا به بعد امنم یه جوری رفتار میکنه که انگار چیزی واسه از دست دادن نداره و میگیره رو همه. اول از همه میگیره رو منیجرش پال و بهش میگه ما رو آدم فروش کله کیری، تو شبیه مردای زننمایی دو جنسه لباس میپوشی. آدم فیک عوضی هرزه، زود باش استعفا بده. میگه احتمالاً واسه گفتن این حرفایی که الان میخوام بزنم کلا کنسل میشم. میگه ولی در واقع شما همتون میتونید کیرمو بخورید. منظورش اینه که نمیتونید به پام برسید، نمیتونید کاری کنید. بعدش هم میاد به همشون فوش میده و میگه یک یکتون. یه خودتون تا آخرشو بخونید. دهنت سرویس. میگه همتون رو گاییدم، دکتر جی رو گاییدم، جیمی رو گاییدم، خودم رو گاییدم، شما رو گاییدم. میگه بچهای خودم هم گاییدم چون اونا نازک نارنجی هن. میگه همتون با هم باید از خونم گم شید و برید بیرون، برید هتل بخوابید. دوباره به پال تیکه میندازه و میگه تو هم همینطور پال، دوتا خایه بزرگ به بزرگی بازیگر زن قد بلند رو پال داری، باید تو هم گمشی بری. اینجا داره به کمدی میگه، فکر نکنید واقعا داره میگه. میگه چیزی که فکر کردید در موردم میبینید و نخواهید دید. منظورش همون بازنشستگیش از رپه، همون پست و استوری که گذاشته بود و اسم آلبومش که گمراه کننده بود و داره میگه. میگه دیگه منو نمیبینید. حالا نمیدونم منظورش پاله یا کل طرفداراشو داره میگه. میگه من خواب بودم و آدم ربایی رو ندیدم، مثل شری پاپینی و هری هودینی وقتی میمیرم به هوا تبدیل میشم. شری پاپینی زن بود که دزدیده شدن و غیب شدن خودش رو جلب کرده بود. دکتر دری دیگه نتونست کارهای امینم تحمل کنه و رفتش و به جاش پیت دیویدسون اومد که خلوچله مثل خود امینم. پیت دیویدسون یه کمدین مشهور آمریکاییه. امینم داره میگه مثل هری هودینی مردن خودم رو جلب میکنم و با ذهناتون بازی میکنم و شما نمیتونید تشخیص بدید. جالبه که هری هودینی وقتی 52 ساله بود مرد و امینم هم وقتی داره این ترکو میده 52 سالشه. پیت دیویدسون نشست کنارش و گفت نترس، من تازه گواهینامه‌مو پس گرفتم. دوتا خلوچل افتادن کنار هم. زد در و داغون کردم. آخرش هم پایه‌شو گرفته تو دوربین. و تمام. خب اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. نظراتتون رو حتما تو کامنت ها واسم بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.